سلام دوستای عزیز، امروز میخوایم که طریقه آسان پوست کردن چهارمغز یا گردو رو براتون نشان بدم. اولتر از همه باید بگوییم که چهارمغزایی را که انتخاب میکنیم باید جنسش خوب باشه و زیاد میده و ریز در بینش نداشته باشه. بعد از او چهارمغزا رو چند دفعه در آب سرد میشوییم، به خاطر که اگر کدام خاک یا اسپری که دیگه میکنن داشته باشه کلش پاک شسته شود. یکی از سخت‌ترین قسمت‌هایی که برای درست کردن اف میوه است همین پوست کردن چهارمغز یا گردوست که بسیاری کسا به خاطر همین اصلا درست نمیکنن و بعضی کسا هم که اگر خواستن درست کنن چهارمغزا رو تو روی پوستش میندازن. من یاد گرفته بودم که چهارمغز همیشه همراه یا جوش تر کنم یا که یک دفعه یکی دو دفعه جوش بدم که نرم شود، ولی بعد از اینکه چند دفعه انجام دادم که آسان که نمیشه درست پوست کردنش، رنگ چهارمغزم تغییر میکنه و من خوش نداشته میره. و این دفعه من یک قسم دیگر امتحان کردم و دیدم که چقدر آسان پوست میشه و چقدر هم خوب رنگش سفید و شفاف باقی میمونه. در این روش یا در این طریقه ما فقط از آب سرد استفاده میکنم، آب بسیار سرد و چهارمغزا رو در بین یک کاسه کلان در بین آب سرد تقریبا 20 تا 24 ساعت تر میکنم. حالا که بعد از 20 ساعت یا 24 ساعت با این چهارمغزا رو گرفتیم، یکی دو تایش براتون پوست میکنم که ببینید چقدر آسان جدا میشه و سفید رنگ مقبول میبره. این قسمت میخوایم یادآوری کنم که اگر یک کارد نازک نوک‌تیز داشته باشین استفاده کنین، بسیار آسان تر میتونین پوست چهارمغز جدا کنین. یعنی نوک تیز کارد به یک قسمت از پوست بچسبونین و کش کنین تا آخر، بسیار آسان میتونین پوست چهارمغز جدا کنین. امیدوارم که این ویدیوی کوتاه کمک کرده باشه در قسمت پوست کردن چهارمغز و انشالله که سال خوب و خوش و همراه با سلامتی داشته باشین. سال نوتان مبارک.